8 صبح تهران، 5 و نیم بامداد اینجا در لندن. خوش آمدید. شما بیننده یک بخش خبری از ایران اینترنشنال با من فریبا شیرازی هستید. سرخط خبرها. ارائه پیشنویس قطعنامه 3 کشور اروپایی علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. گروسی از ادامه عدم همکاری ایران با آژانس میگوید. هشدار خامنه‌ای به نامزدهای جانشینی رئیسی برای حفظ آبروی نظام و پرهیز از تحریم یکدیگر. شهروندان و تشکل‌ها و فعالان سیاسی اما از تحریم انتخابات میگویند. بیانیه شبکه اتحاد سازمان‌های مستقل برای ایران آزاد علیه تهدیدهای امنیتی جمهوری اسلامی در خاک آمریکا. کارمند دفتر حافظ منافع جمهوری اسلامی را اخراج کنید. بریتانیا، فرانسه و آلمان قطعنامه‌ای را علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی به شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ارائه دادند. خبرگزاری فرانسه به نقل از منابع دیپلماتیک گزارش داده این قطعنامه تهران را به دلیل همکاری نکردن با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی مورد انتقاد قرار می‌دهد. روز دوشنبه رافائل گروسی مدیرکل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گزارشی به نشست شورای حکام گفت هیچ پیشرفتی در حل و فصل مسائل پادمانی باقی مانده با جمهوری اسلامی رخ نداده. گروسی همچنین از اینکه جمهوری اسلامی هنوز تصمیم خود برای لغو ویزای بازرسان آژانس را تغییر نداده ابراز تأسف کرد. مسعود منیری، کارشناس انرژی هسته‌ای از تورنتو با ما همراه هستند. آقای منیری، ابتدا ارزیابیتون رو بشنویم از قطعنامه 3 کشور اروپایی علیه برنامه هسته‌ای ایران. به نظر میرسه که دولت بایدن چندان با این قطعنامه اروپایی‌ها همراه نیست. دلایلش رو از شما بشنویم. سلام خانم شیرازی، خدمت شما و بینندگان عزیز. به این گزارشی که از آقای گروسی شنیدیم شامل یه سری موارد بود، از موارد مسائل پادمانی بین ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، مباحثی راجع به پروتکل الحاقی که ایران ذیل برجام در 2015 قبول کرده بود که اون موارد رو انجام بده، و بحث مربوط به اصلاحیه کد 3+1 که اون هم ایران قبول کرده بود به خاطر شفافیت بیشتر اینها رو انجام بده. چیزی که در گزارش آقای گروسی بود این بود که هم از نظر فعالیت‌های پادمانی مشکلاتی هست با ایران که می‌دونیم برمیگرده به فعالیت‌هایی که مربوط میشه به قبل از سال 2003، ضمن اینکه ایران اجرای پروتکل الحاقی و اون کد اصلاحیه کد 3+1 رو هم برای اینکه ایران اطلاع بده زودتر از اون چیزی که قبلا بوده در کد معمولی 3+1 که قرار بود 6 ماه قبل از اینکه یه تأسیسات هسته‌ای راه اندازی بشن و سوخت در اون قرار بگیره، الان این اصلاحیه کد میگه که از زمان طراحی این تأسیسات باید اطلاع داده بشه که ایران این موارد رو الان انجام نمیده. به خاطر این هست که مقداری این اختلاف ها اون گزارشی که آقای گروسی دادن هم گزارشی هست که قبلا هم بوده، مشخص هست که پیشرفتی حاصل نشده در این ارتباط بین ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. برابر این 3 کشور اروپایی این پیشنویس قطعنامه رو به شورا دادن. اون چیزی رو که قبلا دیدیم یه مقداری اختلاف نظر بود بین آمریکا و کشورهای اروپایی برای این صدور این قطعنامه، احتمالاً هنوز این اختلاف نظرها باشه، ولی اگر که این قطعنامه به رأی گذاشته بشه قطعاً به نظرم آمریکا رأی مثبت خواهد داد و این قطعنامه رأی خواهد آورد. این که الان چه تأثیری این قطعنامه میتونه داشته باشه، تأثیر زیادی نمیتونه داشته باشه، ولی میتونه این قطعنامه مقدمه ای باشه برای اینکه یه مقداری ایران رو تحت فشار بذاره در جلسات بعدی در بعدی شورای حکام. آقای منیری، پیشتر چند مقام جمهوری اسلامی از امکان تغییر دکترین هسته‌ای جمهوری اسلامی با موضوع بازدارندگی گفته بودند. فکر می‌کنید دلیل عدم همکاری تهران با آژانس چه هست و آیا جمهوری اسلامی داره به سمت ساخت بمب اتمی پیش میره و اگر این تصمیم رو بگیره چقدر با اون فاصله داره؟ ببینید، دلیل اینکه ایران همکاری نمیکنه دلیل خاصی نداره. به نظرم یه مقداری راجع به مسائل پادمانی همکاری ایران یه مقداری مشکل هست، این مسائل پیچیده‌ای هست که بایستی حل بشه. بنابراین
همکاری کردن ایران در مسائل پادمانی خیلی هم راحت نیست. مسائل مورد بحث راجع به پرتغال الحاقی و اون کد سیمایزی که مقداری راحت تر هست، ولی تا زمانی که این مسائل پادمانی حل نشده اونها هم به حال کم و بیش در گزارش های گروسی خواهد آمد. ایران واقعا اون بحثی که ایران الان داره میکنه که ممکنه در دکترین هستش تجدید نظر بکنه و به سمت ساخت سلاح هسته‌ای حرکت بکنه، به نظرم ایران الان در موقعیتی نیست که ساخت سلاح هسته‌ای رو در دستور کار قرار بده. بواسطش خیلی طولانی هست. ارزیابی که دنیا داره در وال استریت جورنال همین چند هفته قبل اومد، 6 ماه این طرف‌های غربی زمان میگن لازم هست برای اینکه ایران بتونه ساخت یه سلاح هسته‌ای رو انجام بده و 2 سال برای اینکه بتونه یه موشکی بسازه که اون سلاح هسته‌ای رو روی اون موشک سوار بکنه. به اعتقاد من این ارزیابی ها هم بسیار خوشبینانه هست. به نظرم حداقل زمانی که برای ساخت یه سلاح هسته‌ای برای ایران لازم هست در حال حاضر بیشتر از 1 سال باعثی باشه. این ارزیابی به نظر من خوشبخت. ممنونم. مسعود منیری، کارشناس انرژی هسته‌ای از تورنتو با ما. شکر. اما تشکل همبستگی جمهوری خواهان ایران انتخابات ریاست جمهوری پیشرو را نمایشی خواندند و خواستار تحریم فعال آن شدند. این تشکل تاکید کرده حکومت در تلاش برای بهره برداری از مرگ رئیسی برای گرم کردن تنور انتخابات و نمایش مشروعیت است و تحریم فعال و هدفمند انتخابات برای تقویت گذار خشونت پرهیز به دموکراسی، صیانت از نهاد انتخابات و تقویت توان جامعه ضروری است. تشکل همبستگی جمهوری خواهان در بیانیه خود همچنین گفته تردیدی نیست که این انتخابات هم مانند دیگر انتخابات جمهوری اسلامی خارج از موازین انتخابات آزاد و منصفانه برگزار شود. شاهزاده رضا پهلوی به نام نویسی کاندیداهای ریاست جمهوری واکنش نشان داد. شاهزاده رضا پهلوی در این پیام که در شبکه اجتماعی ایکس منتشر کرده نوشته نام نویسی در سیرک انتخابات رژیم مبتذل‌تر از همیشه به پایان رسید. به گفته او پاسخ ملت بزرگ ایران به کل این مضحکه یک نه قاطع است. محسن برهانی عضو هیئت علمی دانشگاه تهران نیز با انتشار پستی در شبکه اجتماعی ایکس گفته اقدام وزارت کشور در عدم ثبت نام افراد و اجرای کردن مصوبه سال 96 شورای نگهبان در مرحله ثبت نام خلاف قانون اساسی و قانون انتخابات کشور و بدعتی عجیب است. به گفته این حقوقدان هر فردی حق دارد در انتخابات ثبت نام کند و وزارت کشور نمیتواند مانع از ثبت نام افراد شود و ثبت نام را منوط به وجود شرایط کند. وبسایت عصر خبر هم با انتقاد از حضور پرشمار دولتی‌ها و نمایندگان مجلس در ثبت نام انتخابات گفته میتوان یک ماه کشور را تعطیل کرد که این افراد با خیالی آسوده به فعالیت‌های انتخاباتی بپردازند. این وبسایت خبری همچنین گفته طبق ماده 37 قانون انتخابات ریاست جمهوری نمایندگان مجلس و دولتی‌ها تنها زمانی میتوانند داوطلب شوند که قبل از ثبت نام از سمت‌های فعلی خود استعفا داده باشند. عصر خبر همچنین از استفاده کاندیداهای صاحب منصب از امکانات و ظرفیت‌های دولتی برای تبلیغات انتقاد کرده است. مخاطبان ایران اینترنشنال با ارسال پیام‌های انتخابات در جمهوری اسلامی را نمایش و جنگ قدرت در درون نظام می‌دانند که سودی هم برای مردم ندارد. من واقعا دیگه هیچ امیدی به این حکومت و این نظام ندارم، چون هم این ورشو دیدم هم اون ورشو، هم چپ و هم راست و هم اعتدالگراشو به قول خودشون. پس بهتره که رأی ندم وقتی که هیچ اعتقادی به اینا ندارم و مطمئنم که در جهت خواسته های من نوعی هیچ حرکتی از اینا بر نمیاد، پس چرا رأی بدم؟ 16 نشست انجمن آزادی اسلو در پایتخت نروژ در حال برگزاری است. مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی، همراه با 3 معترض آسیب دیده در خیزش مهسا در این نشست شرکت دارند. کوثر افتخاری، سیما مرادبیگی و زانیار تندرو، 3 معترض آسیب دیده در خیزش زن زندگی آزادی، از تجربه و دلایل اعتراض خود گفتند. مهران عباسیان از این نشست گزارش می‌دهد. 16 نشست سالانه انجمن آزادی اسلو امروز با سخنرانی شهردار اسلو آغاز به کار کرد. خب این انجمن دعوت کرده از بیش از
هزار نفر از فعالین حقوق بشر از سرتاسر دنیا تا در طی 3 روز به این نشست بیان و راهکارهای خلاقانه خودشون رو در مبارزه با رژیم‌های دیکتاتوری و مستبد با هم به اشتراک بگذارن. خب این انجمن یک جایزه سالانه هم داره به نام جایزه هاول که به مبارزات خلاقانه و هنری با دیکتاتورها داده میشه. امسال این جایزه به توماج صالحی داده شده. در بخش بعد از ظهر امروز مسیح علی نژاد یک سخنرانی داشت. مسیح علی نژاد همراه با 3 نفر از آسیب دیدگان خیزش انقلابی زن زندگی آزادی به روی صحنه رفت و اونها هر کدوم از اعتراضات ایران گفتن، از دلیل اعتراضشون به جمهوری اسلامی و اینکه چگونه توسط نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی ایران آسیب دیدن. سیما و مراد بیگی و کوثر افتخاری که الان دوتاشون کنار من هستن، البته باید بگم زانیارم کنار اینها بود که متاسفانه الان جای دیگه مصاحبه داشت. خب سیما میخوام از تو شروع کنم. امروز زمانی که سخنرانی کردی از فرزند خودت گفتی، از اینکه میدونستی داری خطر میکنی اما به خاطر آینده فرزندت به عنوان یک دختر که فردا یه روز در یک کشور آزاد زندگی کنه، از این سخنرانی امروزت بگو. بله، از خودم گفتم، از درد و رنج‌های خودم، از درد و رنج‌های خواهرام، برادرام، نیکا، سارینا، همه جوانایی که کشته شدن، همه جوانایی که آسیب دیدن. و خب هدفی که داشتم این بود که تأثیر بذاریم رو افکار عمومی مردم، که همین مردم اینجا، مردم غرب نشین، بدونن که چه اتفاقاتی رخ داده. و همین امیدوارم که سوق داده بشه به سمت اینکه سیاستمدارها رو مجبور کنن که حداقل سپاه رو جزء تروریسم اعلام کنن. واقعا دیگه حتی از زمانش هم گذشته به نظر من. و خب این باید یه جوری باشه که روشون اجبار باشه و نباید بذاریم که اخبار ایران کم رنگ بشه و فراموش بشه. خیلی ممنون کوثر. میخوام از تو بپرسم، تو هم رو به مردم گفتی که یک دستتون رو چشمتون بذارید و ببینید دنیا رو چگونه میبینید. اشاره کردی به خیلی هایی که دوتا چشمشون رو در واقع از دست دادن توی اعتراضات. از بخشی از سخنرانیت امروز بگو. از شلیک عامدانه به چشم معترضین توسط جمهوری اسلامی گفتم، از اینکه علی خامنه ای و حکومت سر تا سر جنایت و قتل و غارتش برای حفظ کردن پایه‌های حکومت ضعیف شده خودش، به شلیک عامدانه به چشم معترضین، به اعدام‌های بی‌رویه، به تجاوز در زندان‌های سیاسی متوسل شده. اما تعداد آسیب دیدگان چشمی که توسط جمهوری اسلامی چشمهاشون نابینا شده به قدری زیاد شده و فریاد شلیک به چشمها به قدری زیاد هستش که جمهوری اسلامی رو هر لحظه بیشتر به پرتگاه سوق میده. خیلی ممنون. جلسه دیگه برگزار شد که اون هم یک جورایی مربوط بود به ایران. جلسه درباره گروگانگیری رژیم‌های مستبد از ایران گفته شد. خب جیسون رضاییان و نازنین زاغری 2 سخنران در این نشست بودند که راهکارهای مختلف رو با دیگر کسانی که در این پنل حضور داشتن در میون گذاشتن. این اجلاس 2 روز آینده هم ادامه داره و قرار فعالین حقوق بشر در کارگاه‌های مختلف راهکارهای مبارزه با رژیم‌های دیکتاتور رو با هم در میون بذارن. مهران عباسیان، اسلو. حالا نگاهی به دیگر خبرهای مهم روز از گوشه و کنار جهان. سعید آبیار از اعضای نیروی قدس سپاه پاسداران در سوریه در پی حمله اسرائیل به حلب کشته شد. رسانه‌های نزدیک به حکومت با انتشار تصویری از این عضو سپاه خبر کشته شدن او در بمباران حلب توسط جنگنده‌های اسرائیل را تایید کردند. به گفته این رسانه‌ها، سعید آبیار در سوریه به عنوان مستشار نظامی فعالیت می‌کرده. جمهوری اسلامی هنوز هیچ واکنشی به کشته شدن این عضو سپاه در سوریه نشان نداده. تشکیلات خودگردان فلسطین به رهبری محمود عباس در واکنش به سخنان رهبر جمهوری اسلامی اعلام کرده مردم فلسطین به جنگ‌هایی که ضامن آزادی و استقلال آنها نباشد نیاز ندارند. دفتر رئیس تشکیلات خودگردان فلسطین در بیانیه‌ای گفته چنین اظهاراتی به تشکیل کشور مستقل فلسطین کمکی نمی‌کند و چنین سخنانی با هدف پایمال کردن خون فلسطینی‌ها مطرح می‌شود.
به دنبال استعفای دولت مصر، عبدالفتاح سیسی رئیس جمهور این کشور، مصطفی مدبولی نخست وزیر را مأمور تشکیل دولت جدید کرد. سیسی از سال 2013 که محمد مرسی رئیس جمهور وابسته به اخوان المسلمین را در یک کودتا سرنگون کرد، قدرت را در دست گرفت. شبکه اتحاد سازمان‌های مستقل برای ایران آزاد در بیانیه خشونت آشکار جمهوری اسلامی علیه شهروندان ایرانی آمریکایی در خاک آمریکا را محکوم کرد. در این بیانیه آمده تهدید به مرگ علیه یک فعال ایرانی توسط رمضان سلطان محمدی، کارمند دفتر حافظ منافع جمهوری اسلامی در آمریکا، بخشی از یک الگوی نگران کننده با هدف خاموش کردن مخالفان و سرکوب آزادی بیان در جهان آزاد است. این بیانیه میگوید دولت‌های سراسر جهان باید موضعی قاطع در برابر چنین خشونت‌هایی اتخاذ کنند و امنیت ایرانیان مخالف رژیم ایران را تأمین کنند. سیامک آرام، مدیر گروه همبستگی ملی ایران، شنبه گذشته 5 خرداد ماه فیلمی در صفحه اینستاگرام خود و این گروه منتشر کرد که در آن وابستگان جمهوری اسلامی، او و دیگر تجمع کنندگان معترض به برگزاری مراسم برای ابراهیم رئیسی را به مرگ تهدید کردند. این مراسم روز دوم خرداد در مرکز آموزش اسلامی واشنگتن در ایالت مریلند آمریکا برگزار شده بود. آبرام پیلی، معاون نماینده ویژه آمریکا در امور ایران، با انتشار تصویری از دیدار خود با فعالان ایرانی درباره سرکوب فراملی رژیم ایران علیه مخالفان و روزنامه‌نگاران در توییتی نوشت چنین تهدیدهایی به ویژه در خاک آمریکا کاملا غیر قابل توجیه است و باید متوقف شود. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و استاد دانشگاه، از جزئیات تهدید علیه معترضان و اقدامات حقوقی علیه کارمندان جمهوری اسلامی میگوید. تقریبا کمتر از 10 روز پیش، دوم خرداد، 22 ماه می، چهارشنبه، مراسمی برای ابراهیم رئیسی در مرکز تعلیمات اسلامی واشنگتن در مریلند در شهر پوتومک برگزار شد. همزمان فراخوانی رو سازمان همبستگی ملی برای ایران اعلام کرده بود و تجمعی اونجا شکل گرفت و همین تصاویری که نشون میده تقریبا 10 دقیقه بعد از شروع تجمع، در واقع این خشم برگزار کنندگان غیر قابل وصف بود، همونطور که در این صحنه میبینید، و تهدید به مرگ بارها و بارها به سمت من و برخی دیگه از شرکت کنندگان در این تجمع که شعارهای علیه جمهوری اسلامی سر میدادن در واقع شکل گرفت و این تهدید به مرگ چندین بار تکرار شدش. بلافاصله بعد از این اتفاق به مقامات محلی، پلیس و همچنین دادگاه شکایتی ثبت شد و در واقع در دادگاه این مسئله بررسی شد. قاضی بلافاصله بعد از دیدن همین فیلم و صحنه ها و شنیدن اظهارات در واقع من و وکیل آقای رزاقی در دادگاه، حکمی رو موقتا صادر کردن علیه رمضان سلطان محمدی، کارمند دفتر حافظ منافع جمهوری اسلامی. همزمان در واقع امروز دیداری با نماینده، معاون نماینده ویژه آمریکا در امور ایران داشتیم و این نگرانی ها رو اعلام کردیم، جزئیات رو کامل توضیح دادیم. در واقع امروز بعد از این دیدار آقای پیلی واکنش دومشون رو نسبت به این مسئله عنوان کردن. در این جلسه نگرانی ها به صورت کامل اعلام شد که به صورت در واقع دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی بازوهاش را قصد داره که در نقاط مختلف برای خاموش کردن اعتراضاتی که 19 ماه در خارج از ایران ادامه داره بگسترانه و این رو در واقع ما ابراز نگرانی جدی کردیم و حتی در اشاره کردیم به بیانیه شبکه یافیران که شما هم اشاره کردین که خواستار در واقع دیپورت کردن و اخراج این نماینده جمهوری اسلامی از خاک آمریکا شدیم. وکلای ضارب سلمان رشدی در تلاش هستند تا پیش از موعد رسیدگی به پرونده در دادگاه با دادستان‌ها به توافق برسند. به نوشته سمافور، وکلای هادی مطر، مرد متهم به حمله مرگبار با چاقو به سلمان رشدی، نویسنده کتاب آیات شیطانی، در تلاش هستند تا در صورت عدم اثبات وابستگی این ضارب به یک گروه تروریستی با دادستان پرونده همکاری کنند و به توافق برسند.
اردوان روزبه جزئیات بیشتری دارد. آگست 2022 در یک برنامه فرهنگی در شهر شاتاکوا هادی مطر 26 ساله حمله‌ای به سلمان رشدی نویسنده کتاب آیات شیطانی کرد، حمله‌ای که پیش از این در سال 1367 به فتوای روح الله خمینی خون سلمان رشدی رو برای نوشتن این کتاب مباح دونسته بود. اما از اون تاریخ تا کنون به رغم اینکه رایزنی‌های مختلفی وجود داره، از جمله پیش از این رسانه وایز تاکید کرده بود که مدارک مستدلی داره داره برای اینکه سپاه قدس از طرق مختلف از طریق سوشال مدیا جامعه مجازی ارتباطاتی با مطر داشته و اینکه از سال 2018 روش زندگی مطر با سفر به جنوب لبنان و منطقه تحت حفاظت حزب الله تغییر کرده بود، اما تا کنون هیچ وقت به اقدام اندی برای قطع اقرار نکرده بود. پیش از این ما گفتگویی داشتیم با دادستان شاتاکوا جانش آقای اشمید و آقای اشمید در اون گفتگو گفته بود که مطر متهم به قتل درجه دو هستش و این یعنی اینکه این فرد میتونه تا 25 سال به زندان بره. البته باید روشن بشه که آیا ارتباطی با گروه‌های تروریستی به جمهوری اسلامی برای این اقدام داشت یا نه. اما حالا رسانه سمافور داره تاکید میکنه در رسانه اینکه 4 بار این دادگاه به تعویق افتاده. در دادگاهی که سپتامبر قرار برگزار بشه، پیش از اون به نظر میسه وکلای آقای مطر در حال رایزنی با دادستان‌های فدرال و ایالتی هستند برای اینکه روشن بکنن در صورتی که هادی مطر اقدامش با تحریک یا تلاش گروه‌های تروریستی نبوده، آیا ممکن هستش که توافق بیرون دادگاه در ارتباط با جرم انجام شه؟ این امر مرسومیه بین در دادگاه‌های آمریکا که مجرمین وکلاشون میتونن مذاکراتی با دادستان داشته باشن برای حصول نتیجه پیش از رفتن به دادگاه. با این تعبیر به نظر میرسه که اگر چنین چیزی حاصل بشه و محرز بشه که مطر ارتباطی نداشته با گروه‌های خارجی، ممکنه بتونه با تخفیف کمتری با قبول گناهش از نوع در واقع تلاش برای قتل درجه دو بتونه در دادگاه حاضر بشه و این پرونده بسته بشه. سفیر کره جنوبی در سازمان ملل روز دوشنبه اعلام کرد کشورش قصد دارد در اواسط ماه ژوئن جلسه عمومی شورای امنیت سازمان ملل متحد را درباره نقض حقوق بشر در کره شمالی تشکیل دهد. این در حالی است که کره جنوبی روز دوشنبه تصمیم گرفت تا در واکنش به ارسال بالون‌های پر از زباله از سوی کره شمالی، توافقنامه نظامی میان دو کره در سال 2018 را به حال تعلیق درآورد. در ارتباط با همین خبر همراه میشیم با همکارم علیرضا محبی از ملبورن استرالیا. علیرضا، از دور جدید تنش‌ها میان این دو همسایه به ما بگو. فریبا، روز دوشنبه 3 ژوئن 14 خرداد ماه آقای جون کوک هوانگ سفیر کره جنوبی در سازمان ملل متحد اعلام کرد که کشورش قصد داره جلسه عمومی رو در شورای امنیت سازمان ملل متحد برای بررسی نقض حقوق بشر در کره شمالی تشکیل بده و ابراز امیدواری هم کردش که این جلسه با حمایت قابل توجه اعضای شورای امنیت سازمان ملل روبرو بشه. هرچند 15 عضو شورای امنیت سازمان ملل متحد پیشتر در اوت سال 2023 میلادی جلسه مشاوره رو تشکیل داده بودند که اون زمان چین مخالفت کرده بود و اعلام کرده بود که شورای امنیت محل بحث پیرامون مسائل حقوق بشر نیست و البته به دلیل عدم حمایت از این اظهار نظر چین مانع از برگزاری این جلسه نشد. هم چین و هم روسیه استدلال کردند که شورای حقوق بشر سازمان ملل مستقر در ژنو مکان مناسبی برای بحث پیرامون موضوعات حقوق بشر هستش و شورای امنیت سازمان ملل متحد مسئول حفظ صلح و امنیت بین المللی است. هرچند آقای جون کوک هوانگ سفیر کره جنوبی در سازمان ملل اعلام کرده که وضعیت حقوق بشر کره شمالی ارتباط نزدیکی با توسعه تسلیحات کشتار جمعی در کره شمالی داره. کره جنوبی ماه جاری میلادی یعنی ماه ژوئن ریاست شورای امنیت سازمان ملل رو بر عهده داره. شورای امنیت سازمان ملل پیشتر بین سالهای 2014 تا 2017 میلادی نشست‌های عمومی سالانه‌ای رو درباره نقض حقوق بشر در کره شمالی برگزار کرده بود. کیم جونگ اون رهبر کره شمالی هم خب در سال 2016 میلادی توسط ایالات متحده آمریکا به دلیل نقض حقوق بشر تحریم شده بود. این در حالی است که شورای امنیت ملی کره جنوبی هم روز دوشنبه اعلام کرد و تصمیم گرفت که توافقنامه نظامی بین دو کره که در سال 2018 میلادی امضا شده بود رو در واکنش به ارسال
اشغال بالون‌های حامل زباله از سمت کره شمالی به حالت تعلیق در بیاره، سپتامبر 2018 میلادی کره شمالی و کره جنوبی توافقنامه نظامی رو برای توقف اقدامات خصمانه علیه یکدیگر با هدف کاهش تنش‌ها در امتداد خط مرز بین دو کره امضا کرده بودند، ولی خب اقدامات کره شمالی به مانند ارسال زباله، آنطور که معاون وزیر دفاع کره شمالی اعلام کرده 15 تن زباله رو در قالب 3500 بالون فرستاده و نقص ایجاد کرده در زمینه سیگنال های مربوط به جی پی اس و پرتاب موشک های بالستیک، اینا هم باعث شده که حالا کره جنوبی این تصمیم رو بگیره. آقای جان کربی سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید هم اعلام کرد که در واکنش به تشدید تنش‌ها میان کره، ما همچنان اتحاد با کره جنوبی رو جدی میگیریم و این موضوع برای ما حائز اهمیت است، حمایت از کره جنوبی. متشکرم علیرضا، همکارم علیرضا محبی از ملبورن استرالیا با ما، و متشکرم از همراهی شما. شب روزتون خوش.